زنهای خیانتکار خوب گوش اندازید. پیش از آن که با مردی بیگانه رابطه های نامشروع میکنید و پنهانی از شوهرانتان صحبت های تلفنی یا پیامک بازی میکنید، آیا باری هم به عاقبت این کار زشت و ناروای خود فکر کرده اید؟ باری هم فکر کرده اید که بعد از خیانت چه اتفاقات بد در انتظار شماست؟ طلاق و جدایی، پاش خوردن عائله، زنده یتیم شدن فرزندان، شرمندگی در بین همسایگان و خویشاوندان و غیره. آیا شما همین را میخواهید؟ آیا نمی ترسید که از جانب همان مردان فاسق نواربرداری شوید و نوارهای شما در شبکه ها دور زند و شما را همچون یک زن فاحشه بشناسند؟ آیا از سرنوشت زنانی که نوارهای شرمندگیشان در شبکه ها دور میزند عبرت نمیگیرید؟ این کار شما نه تنها خیانت به شوهر، بلکه خیانت به فرزندان، به پدر و برادران و دیگر خویشاوندان است که آبروی آنها را میریزید. تصور کنید وقتی فرزندان شما کلان میشوند و درباره مادرشان میفهمند که فاحشه و یک زن خیانتکار بوده است. آیا میدونید که خیانت شما برای آنها چه ضربه سخت میان شکن می شود؟ به چشمان آنها چگونه می نگرید؟ گمان میکنید از کارهای پنهانی شما کسی آگاه نمی شود؟ از یک مرد فاسق خدا ناترس که با او رابطه حرام داری چرا انتظار هستی؟ مهر و محبت و وفاداری و زندگی خوش و گوارا؟ نه، اشتباه بزرگ میکنی. زنی که به شوهرش خیانت میکند، یعنی یک زنی خیانتکار در نزد یک مرد فاسق خدا ناترس چه قدر و ارزش میتواند داشته باشد؟ در نزد چنین مردان فاسق شما هیچ قدر و ارزشی ندارید. همین که خواسته اش را گرفت و به مقصد ناپاکش رسید، شما را به مثل کاغذ تشناب می پرتاید و به دنبال زنی دیگری می رود. حتی در نزد رفیقانش درباره تو نقل می کند و می گوید فلانی عروس من است و من با او چنین و چنان کرده ام. خواهران عزیز، پیش از خیانت کردن به شوهرانتان از عاقبت این کار زشت و ناروای خود خوب اندیشه کنید.